در اینها آزمایش بزرگی از طرف پروردگارتان برای شما بود. به خاطر بیاورید هنگامی را که دریا را برای شما شکافتیم و شما را نجات دادیم و فرعونیان را غرق ساختیم، در حالی که شما تماشا می کردید. به یاد آورید هنگامی را که با موسی 40 شب وعده گذاردیم و او برای گرفتن فرمانهای الهی به میعادگاه آمد. سپس شما گوساله را بعد از او معبود خود انتخاب نمودید، در حالی که ستمکار بودید. سپس شما را بعد از آن بخشیدیم، شاید شکر این نعمت را به جا آورید. نیز به خاطر آورید هنگامی را که به موسی کتاب و وسیله تشخیص حق از باطل را دادیم تا هدایت شوید. زمانی را که موسی به قوم خود گفت: ای قوم من، شما با انتخاب گوساله به خود ستم کردید، پس توبه کنید و به سوی خالق خود بازگردید و خود را به قتل برسانید. این کار برای شما در پیشگاه پروردگارتان بهتر است. سپس خداوند توبه شما را پذیرفت، زیرا که او توبه پذیر و رحیم است. نیز به یاد آورید هنگامی را که گفتید: ای موسی، ما هرگز به تو ایمان نخواهیم آورد مگر اینکه خدا را آشکارا با چشم خود ببینیم. پس صاعقه شما را گرفت در حالی که تماشا می کردید. پس شما را پس از مرگتان حیات بخشیدیم، شاید شکر نعمت او را به جا آورید. ابر را بر شما سایبان قرار دادیم و من شیره مخصوص و لذیذ درختان و سلوا مرغان مخصوص شبیه کبوتر را بر شما فرستادیم و گفتیم: از نعمتهای پاکیزه‌ای که به شما روزی داده ایم بخورید. ولی شما کفران کردید. آنها به ما ستم نکردند، بلکه به خود ستم می نمودند. به خاطر بیاورید زمانی را که گفتیم: در این شهر بیت المقدس وارد شوید و از نعمتهای فراوان آن از هر جا می خواهید بخورید و از در معبد بیت المقدس با خضوع و خشوع وارد گردید و بگویید: خداوندا، گناهان ما را بریز تا خطاهای شما را ببخشیم و به نیکوکاران پاداش بیشتری خواهیم داد. ما افراد ستمگر این سخن را که به آنها گفته شده بود تغییر دادند، لذا بر ستمگران در برابر این نافرمانی عذابی از آسمان فرستادیم. یاد آورید زمانی را که موسی برای قوم خیش آب طلبید، به او دستور دادیم: عصای خود را بر آن سنگ مخصوص بزن. ناگاه 12 چشمه آب از آن جوشید، آنگونه که هر یک از طوایف 12 گانه بنی اسرائیل چشمه مخصوص خود را می شناختند. و گفتیم: از روزیهای الهی بخورید و بیاشامید و در زمین فساد نکنید. نیز به خاطر بیاورید زمانی را که گفتید: ای موسی، هرگز حاضر نیستیم به یک نوع غذا اکتفا کنیم. از خدای خود بخواه که از آنچه زمین می رویاند از سبزیجات و خیار و سیر و عدس و پیازش برای ما فراهم سازد. موسی گفت: آیا غذای پست‌تر را به جای غذای بهتر انتخاب می کنید؟ در شهری فرود آیید، زیرا هر چه خواستید در آنجا برای شما هست. و مهر ذلت و نیاز بر پیشانی آنها زده شد و باز گرفتار خشم خدایی شدند، چرا که آنان نسبت به آیات الهی کفر می‌ورزیدند و پیامبران را به ناحق می‌کشتند. اینها به خاطر آن بود که گناهکار و متجاوز بودند.
کسانی که به پیامبر اسلام ایمان آورده اند و کسانی که به آیین یهود گرویدند و نصارا و سابعان پیروان یحیی هرگاه به خدا و روز رستاخیز ایمان آورند و عمل صالح انجام دهند پاداششان نزد پروردگارشان مسلم است و هیچ گونه ترس و اندوهی برای آنها نیست. به یاد آورید زمانی را که از شما پیمان گرفتیم و کوه طور را بالای سر شما قرار دادیم و به شما گفتیم آنچه را از آیات و دستورهای خداوند به شما داده ایم با قدرت بگیرید و آنچه را در آن است به یاد داشته باشید و به آن عمل کنید شاید پرهیزگار شوید. سپس شما پس از این روی گردان شدید و اگر فضل و رحمت خداوند بر شما نبود از زیانکاران بودید. طور قطع از حال کسانی از شما که در روز شنبه نافرمانی و گناه کردند آگاه شده اید. ما به آنها گفتیم به صورت بوزینه هایی طرد شده درآیید. ما این کیفر را درس عبرتی برای مردم آن زمان و نسلهای بعد از آنان و پند و اندرزی برای پرهیزگاران قرار دادیم. به یاد آورید هنگامی را که موسی به قوم خود گفت خداوند به شما دستور می‌دهد ماده گاوی را ذبح کنید و قطعه‌ای از بدن آن را به مقتولی که قاتل او شناخته نشده بزنید تا زنده شود و قاتل خیش را معرفی کند و غوغا خاموش گردد. گفتند آیا ما را مسخره می‌کنی؟ موسی گفت به خدا پناه میبرم از این که از جاهلان باشم. گفتند پس از خدای خود بخواه که برای ما روشن کند این ماده گاو چگونه ماده گاوی باشد. گفت خداوند میفرماید ماده گاوی است که نه پیر و از کار افتاده باشد و نه بکر و جوان، بلکه میان این دو باشد. آنچه به شما دستور داده شده هرچه زودتر انجام دهید. گفتند از پروردگار خود بخواه که برای ما روشن سازد رنگ آن چگونه باشد. گفت خداوند میگوید گاوی باشد زرد یک دست که بینندگان را شاد و مسرور سازد. گفتند از خدایت بخواه برای ما روشن کند که چگونه گاوی باید باشد، زیرا این گاو برای ما مبهم شده و اگر خدا بخواهد ما هدایت خواهیم شد. گفت خداوند میفرماید گاوی باشد که نه برای شخم زدن رام شده و نه برای زراعت آب کشی کند، از هر عیبی برکنار باشد و حتی هیچ گونه رنگ دیگری در آن نباشد. گفتند الان حق مطلب را آوردی. سپس چنان گاوی را پیدا کردند و آن را سر بریدند، ولی مایل نبودند این کار را انجام دهند. و به یاد آورید هنگامی را که فردی را به قتل رساندید، سپس درباره قاتل او به نزاع پرداختید و خداوند آنچه را مخفی می داشتید آشکار می سازد. پس فرمودیم پاره‌ای از آن گاو سربریده را به آن مقتول بزنید تا زنده شود. این گونه خدا مردگان را زنده می کند و آیات خود را به شما می نمایاند، باشد که بیندیشید. سپس دلهای شما بعد از این واقعه سخت شد، همچون سنگ یا سخت تر، چرا که پاره‌ای از سنگ ها می شکافد و از آن نهرها جاری می شود و پاره‌ای از آنها شکاف برمی دارد و آب از آن تراوش می کند و پاره‌ای از خوف خدا از فراز کوه به زیر می افتد. اما دلهای شما نه از خوف خدا می تپد و نه سرچشمه علم و دانش و عواطف انسانی است و خداوند از اعمال شما غافل نیست.
آیا انتظار دارید به آیین شما ایمان بیاورند با اینکه عده‌ای از آنان سخنان خدا را میشنیدند و پس از فهمیدن آن را تحریف میکردند در حالی که علم و اطلاع داشتند؟ هنگامی که مؤمنان را ملاقات کنند میگویند ایمان آورده ایم، ولی هنگامی که با یکدیگر خلوت میکنند میگویند چرا مطالبی را که خداوند درباره صفات پیامبر اسلام برای شما بیان کرد به مسلمانان بازگو میکنید تا روز رستاخیز در پیشگاه خدا بر ضد شما به آن استدلال کنند؟ آیا نمیفهمید؟ آیا اینها نمیدانند خداوند آنچه را پنهان می‌دارند یا آشکار می‌کنند می‌داند؟ پاره‌ای از آنان عوامانی هستند که کتاب خدا را جز یک مشت خیالات و آرزوها نمی‌دانند و تنها به پندارهایشان دل بسته‌اند. پس وای بر آنها که نوشته‌ای با دست خود می‌نویسند سپس می‌گویند این از طرف خداست تا آن را به بهای کمی بفروشند. پس وای بر آنها از آنچه با دست خود نوشتند و وای بر آنان از آنچه از این راه به دست می آورند. و گفتند هرگز آتش دوزخ جز چند روزی به ما نخواهد رسید. بگو آیا پیمانی از خدا گرفته اید؟ و خداوند هرگز از پیمانش تخلف نمی ورزد یا چیزی را که نمیدانید به خدا نسبت می دهید؟ آری، کسانی که مرتکب گناه شوند و آثار گناه سراسر وجودشان را بپوشاند آنها اهل آتشند و جاودانه در آن خواهند. آنها که ایمان آورده و کارهای شایسته انجام داده اند آنان اهل بهشتند و همیشه در آن خواهند ماند. و به یاد آورید زمانی را که از بنی اسرائیل پیمان گرفتیم که جز خداوند یگانه را پرستش نکنید و به پدر و مادر و نزدیکان و یتیمان و بینوایان نیکی کنید و به مردم نیک بگویید و نماز را برپا دارید و زکات بدهید. سپس با اینکه پیمان بسته بودید همه شما جز عده کمی سرپیچی کردید و از وفای به پیمان خود روی گردان شدید. هنگامی را که از شما پیمان گرفتیم که خون هم را نریزید و یکدیگر را از سرزمین خود بیرون نکنید، سپس شما اقرار کردید و بر این پیمان گواه بودید. اما این شما هستید که یکدیگر را می‌کشید و جمعی از خودتان را از سرزمینشان بیرون می‌کنید و در این گناه و تجاوز به یکدیگر کمک می‌نمایید، در حالی که اگر بعضی از آنها به صورت اسیران نزد شما آیند فدیه می‌دهید و آنان را آزاد می‌سازید، با اینکه بیرون ساختن آنان بر شما حرام بود. آیا به بعضی از دستورات کتاب آسمانی ایمان می آورید و به بعضی کافر می شوید؟ برای کسی از شما که این عمل تبعیض در میان احکام و قوانین الهی را انجام دهد جز رسوایی در این جهان چیزی نخواهد بود و روز رستاخیز به شدید ترین عذابها گرفتار می شوند و خداوند از آن چه انجام می دهید غافل نیست. اینها همان کسانند که آخرت را به زندگی دنیا فروختند. از این رو عذاب آنها تخفیف داده نمی شود و کسی آنها را یاری نخواهد کرد. ما به موسی کتاب تورات دادیم و بعد از او پیامبرانی پشت سر هم فرستادیم و به عیسی ابن مریم دلایل روشن دادیم و او را به وسیله روح القدس تأیید کردیم. آیا چنین نیست که هر زمان پیامبری
چیزی برخلاف هوای نفس شما